سلام دوستان، خوشحالم که با یک ویدیوی آموزشی دیگه در خدمتتون هستم. در این ویدیوی آموزشی تصمیم گرفتم برای هنرستانی‌هایی که تازه وارد رشته برق شدن و رشته برق رو انتخاب کردن یک ویدیوی آموزشی از پایه و از صفر در مورد برق صنعتی ضبط کنم. خوشحالم که در این ویدیو همراه من هستید. اولین قطعه‌ای که میخوایم بررسی کنیم کنتاکتور هست. کنتاکتور یک سوئیچ الکترومغناطیسیه که وقتی بوبین این تحریک میشه تیغه های قدرت رو برای ما قطع و وصل میکنه. در همین حین کنتاکتورها یک سری تیغه های کمکی دارن که در حالت عادی یا بازن یا بسته. تیغه هایی که در حالت عادی بسته هستن نورمالی کلوز گفته میشه و تیغه هایی که در حالت عادی باز هستن نورمالی اوپن گفته میشه که ما از این تیغه های کمکی میتونیم تو مدارات فرمان از اون استفاده کنیم. یک نمونه کاربردی تیغه NO تیغه خودنگه داره که یک سر اون تیغه با بوبین یکی میشه و اون یکی سرش با شاسی استاد و کنتاکتور رو در حالت دائم کار قرار میده. حالا من این کنتاکتور رو براتون باز میکنم که ساختمان داخلیش رو براتون توضیح بدم. این هسته بالایی کنتاکتور هست. یک فنر داره که وقتی جذب میشه فشرده میشه که وقتی برق فرمان کنتاکتور قطع میشه هسته فلزی رو به سمت بالا هدایت کنه و تیغه های قدرت رو برای ما قطع کنه. قطعه بعدی بوبین هستش که این بوبین میتونه 220 یا 24 ولت باشه که وقتی که با پایه های آ1 و آ2 هم شناخته میشه که وقتی برق به این میدیم این هسته بالایی رو جذب میکنه و کنتاکتور عمل میکنه. و یک هسته پایینی. یکی از سوالاتی که توی آزمون‌های برق هست اینه که برای جلوگیری از لرزش کنتاکتور از چی استفاده میشه و اون همون قضیه هیسترزیس هست. برای جلوگیری از لرزش کنتاکتور یک حلقه مسی روی هسته تعبیه شده که موقعی که کنتاکتور جذب شد اون تیغه این حلقه مسی اجازه نمیده که کنتاکتور لرزش پیدا کنه. نکته بعدی که باید بهش توجه کرد تیغه های قدرت با یک L1 یک L3 و یک L5 ورودی کنتاکتور شناخته میشه و در خروجی با شماره 2 4 6 نامگذاری میشه. پس ما رو هر کنتاکتوری که دیدیم یک L1 3 و 5 اینها ورودی کنتاکتور هست، 2 4 6 خروجی کنتاکتور که باید در سیمکشی رعایت بشه. این یک نمونه کنتاکتور اشنایدر هست تیپ جدید که تیغه های قدرتش پایین کنتاکتوره و تیغه های فرمانش بالای کنتاکتوره و نامگذاری هم کرده آ1 و آ2 بوبین کنتاکتوره، 13 و 14 تیغه بازه، 11 و 12 تیغه بسته هستش. این یک توضیح بود در مورد سوئیچ الکترومغناطیسی یا کنتاکتور که با یک فرمان ضعیف جریان‌های خیلی قوی برای ما قطع و وصل می‌کنه. آیتم بعدی بیمتال هست. بیمتال هم دارای 3 تا تیغه قدرت هست و این خروجیشه که جلوی کنتاکتور نصب میشه. دارای 4 تا پیچ یا 2 تا تیغه فرمان هست
که در حالت عادی یکیش بسته است. وقتی که بیمتال اوورلود کرد، اون تیغه بسته باز میشه و تیغه باز بسته میشه. تیغه بسته رو با شماره 95 و 96 همه جا نامگذاری میکنه. یعنی شما هر بیمتالی که دیدین روش نوشته 95 و 96 این دوتا تیغه بسته هست و در ورودی مدار فرمان ما اولین آیتمی است که قرار میگیره. ما میتونیم یه فاز هم به 97 بدیم و از پیچ 98 سیگنال یا آلارمی رو روشن کنیم. در چه موقعی به کار میره؟ موقعی که بخوایم متوجه بشیم موتور اضافه جریان کشیده و بیمتال عمل کرده. ساختمان داخلی این به این صورت هست که از دو فلز غیر همنام مثل مس و روی استفاده شده و اضافه جریان باعث میشه که اون فلزی که گرمای بیشتری جذب میکنه تغییر حالت بده و تیغه فرمان رو برای ما قطع میکنه. در نتیجه کنتاکتور خاموش میشه. اینم نمای بیمتال هست. آیتم بعدی که میخوام معرفی کنم موتور پروتکشن سیرکت بریکر هست، MPCB یا همون کلید حرارتی. کلید حرارتی هم دارای 3 تا تیغه قدرت هست و مثل بیمتال تیغه های فرمان، یه دونه باز یه دونه بسته، که ما موقعی که کلید حرارتی رو ران کردیم از تیغه نورمالی اوپنش باید استفاده کنیم که وقتی ران شد بسته بشه و ما میتونیم استارت کنیم موتور. کاربردش حالا جایی هستش که ما بخوایم کلید مینیاتوری و بیمتال رو حذف کنیم و به جای این دوتا آیتم از کلید حرارتی استفاده میکنیم. ساختمان داخلیش هم شبیه بیمتال هستش. این کنتاکتور هم تیپ قدیم اشنایدره که A1 و A2 بوبین کنتاکتوره، فقط 24 ولته و اینجا هک شده که 24 ولت DC، یعنی ما برای تحریک این کنتاکتور باید از 24 ولت DC استفاده کنیم. آیتم بعدی کلید مینیاتوری هست. کلیدهای مینیاتوری در تیپ های B و C مصرف بیشتری داره. تیپ B تندکار هست، برای مدارات روشنایی استفاده میشه. تیپ C کندکار هست و برای مدارات موتوری استفاده میشه. دلیل استفاده از تیپ C برای الکتروموتورها برای این هست که موقع استارت چند برابر جریان نامی جریان میکشه موتور در 1 ثانیه تا راه اندازی بشه. پس ما نیاز به کلیدی داریم که زود قطع نکنه و چند ثانیه زمان بده الکتروموتور به دور نامی برسه و به جریان نرمال خودش برسه، یعنی جریان متعادل بشه. در دو نوع تک پل و 3 پل مصرف زیادی داره. نوع 2 پلش هم هست که فاز و نول رو با هم قطع میکنه. نوع 4 پل این 3 فاز هم هست که نول رو هم در سیستم 3 فاز میتونیم باهاش محافظت کنیم و قطع و بسط کنیم. آیتم بعدی رله هست. اولین کار رله ایزولاسیون هست، یعنی اگر ما بخوایم خروجی های یک PLC رو ایزوله کنیم توی فرمان از رله استفاده میکنیم. نمیایم خروجی PLC رو مستقیم به بوبین کنتاکتور بدیم، به دلیل اون جریان آرک یا لحظه‌ای توی خروجی PLC آسیب میزنه. میایم از رله ها استفاده میکنیم. دوم، برای اینکه بتونیم مدار فرمانمون رو زیاد کنتاکتور و شلوغش نکنیم میتونیم از رله های کمکی استفاده کنیم. کارکرد این هم شبیه کنتاکتوره. 2 تا پیچ داره به نام A1 و A2 که بوبین رله هست، بوبین رله، و دارای تیغه های کمکی باز و بسته هست.
که در نوع 14 پایه ما میتونیم 4 تا NO یا 4 تا NC داشته باشیم. آیتم بعدی تایمر هست. یه تایمر معمولی که یک بوبین داره، فاز و نول، و یک رله خروجی داره، یه پیچ کام مشترک که در حالت عادی 15 به 16 وصله. بعد از اینکه تایم گرفت رله رو فعال میکنه و 15 رو به 18 وصل میکنه. در جایی که نیاز باشه ما از تایمر استفاده کنیم میتونیم از این نوع تایمر توی مداراتمون طراحی کنیم و استفاده کنیم. آیتم بعدی کلیدهای گردان هست که در دو نوع، یک طرفه و دو طرفه هست. کلید گردان دو طرفه رو ما برای فرمان استفاده میکنیم. جایی که بخوایم کنتاکتور رو هم به صورت دستی و هم به صورت فرمان از راه دور از طریق پرشر سویچ، ترموستات و یا شاسی استارت و هر فرمانی که از بیرون تابلو برق میاد بخوایم راه اندازی کنیم. این هم کلید گردون هست. خیلی ممنون که با این ویدیو همراه بودید. ممنون میشم نظراتتون رو کامنت کنید. موفق و پیروز باشید.